اذا زلزلت الارض زمین محشر عظماست، از این حال زمین لرزه به دلهاست، چه شوریست چه غوغاست. اذا زلزلت الارض زمین محشر عظماست و آشوب به جان و به لب لات و هبل‌هاست. مدینه شده صحرای قیامت، خلائق همه در حال فرارند و بیتاب و قرارند و آرام ندارند و تنها همگان را به یک خانه پناهند. و این خانه همان خانه سلطان جهان، نفس نبی دست خدا بدر تمام و مردم همگی موی کنان داد زنان پیر و جوان راه سوی خانه آن مرد زمان. شاه جهان شیر یلان را بگرفتند و رسیدند و بدیدند. کسی گفت بدان نغمه چاوش الا اهل مدینه، همه خاموش و همه گوش. چه حالیست خبر چیست؟ آری خبر این است امید همه آمد و مبهوت جلالش همه ناس، امیر عرب و معدن